افزایش قربانیان زمین لرزه در سوریه و ترکیه و افشای فایل صوتی ملا یعقوب وزیر دفاع طالبان. سلام و درود همراهان عزیز، به یک بسته خبری ما از کانال تودی نیوز خوش آمدید. اما مشروع خبرها: شمار قربانیان زمین لرزه ها در ترکیه و سوریه از 21,000 تن گذشت. در پی وقوع زمین لرزه های مرگبار در ترکیه و سوریه، آمارهای تازه نشان می دهد که شمار قربانیان این رویداد طبیعی در حال افزایش است. الجزیره روز جمعه 10 فوریه به نقل از فواد اوکتای، معاون رئیس جمهور ترکیه، گزارش داده است که تنها 17,674 تن در ترکیه کشته شده‌اند. رقم کشته شدگان در سوریه نیز به 3,377 تن می رسد. با این حال طبق گزارش ها رقم قربانیان در حال افزایش است. در پی این رویداد طبیعی، شماری از کشورها برای نجات مردم از زیر آوارها نیروی کمکی به ترکیه فرستاده اند. در این میان اما سوریه به امدادگران و تجهیزات بیشتری برای بیرون آوردن اجساد از زیر آوارها نیاز دارد. در همین حال به گفته برخی از سازمان‌های کمک رسان، این روند در سوریه با کندی مواجه است، زیرا مناطق زلزله زده زیر کنترل شبه نظامیان ضد دولت قرار دارد. از سوی هم بانک جهانی در اعلامیه از بسته کمکی 1.78 میلیارد دلاری به ترکیه خبر داده تا بتواند در زمینه کمک رسانی به مناطق متضرر به مصرف برساند. در همین حال شهروندان ترکیه از کندی روند کمک رسانی و عملیات نجات شاکی‌اند و دولت اردوغان را مقصر می‌دانند. 3 روز پیش زمین لرزه با قدرت 7.8 ریشتر بخش‌های از ترکیه و سوریه را لرزاند و منجر به کشته و زخمی شدن هزاران تن شد. زاویه نیوز میگوید به فایل صوتی دست یافته ایم که بچه ملا عمر به فرماندهان خود میگوید نگران نفوذ افراد غیر خودی در میان افراد مسلح خود است و اطلاعاتی به دست آورده که نشان میدهد افراد نامعلوم و غیر خودی در میان صفوفشان نفوذ کرده است که باعث نگرانی ام شده است. سپاس از همراهیتان. تا این دم جهت حمایت کانال ما را سابسکرایب نموده و زنگ آگاهی را فشار دهید تا از ویدیوهای جدید و اخبار روزانه ما با خبر شوید. تا بعد، خدا نگهدار، وقتتان بخیر.